به فروشگاه سمن بابا خوش آمدید. امروز با شما هستیم با معرفی جدیدترین تلویزیون شرکت شیائومی مدل P1 جایگزین مدل 4S در سال گذشته. تلویزیون با کیفیت 4K همراه با سیستم عامل اندروید. با ما همراه باشید ببینیم شرکت شیائومی بر روی مدل P1 نسبت به ورژن قبلی خودش یعنی 4S تفاوت‌هایی قائل شده یا خیر. بریم ببینیم شرکت شیائومی بر روی محصول چه کاری انجام داده. در داخل بسته‌بندی تلویزیون شیائومی مدل P1 یک راهنمای درآوردن تلویزیون از داخل کارتون، برچسب مصرف انرژی و دفترچه اطلاعات که ما به اینا نیازی نداریم، دو تا پایه مشکی رنگ براق با کیفیت ساخت بالا، کنترل هوشمند شرکت شیائومی مدل جدید و 4 تا پیچ برای اتصال این دو تا پایه. تلویزیون شیائومی مدل P1 در کناره‌ها دارای دو پورت USB، جک هدفون و 3 عدد HDMI و همچنین درگاه CI که به ادعای خیلی از بلاگرها HDMI شماره 2 این تلویزیون HDMI 2.1 است که توان پردازش تصاویر 4K 120 هرتز رو نداره ولی از فناوری ALLM پشتیبانی میکنه و در قسمت زیرین گیرنده شبکه داخلی و خارجی، ورودی کامپوزیت، خروجی صدای اپتیکال و پورت شبکه برای این تلویزیون کارگزاری شده است. قاب پشت تلویزیون شیائومی مدل P1 بسیار نازک به رنگ مشکی طراحی شده است که قابلیت اتصال به دیوار نیز دارد. طراحی بزلس حاشیه‌ای باریک در سه طرف تلویزیون همراه با پایه دو شاخه مشکی رنگ براق به تلویزیون زیبایی نسبتاً خاصی داده است. تلویزیون شیائومی مدل P1 دارای کنترل هوشمند شرکت شیائومی مدل 2021 با قابلیت دریافت دستورات صوتی، کنترل کاملا خوش‌دست با کیفیت ساخت خیلی بالا. تلویزیون هوشمند شیائومی مدل P1 تولید شده در سال 2021. یک تلویزیون با سیستم عامل اندروید نسخه 10 با رابط کاربری جدید نسبت به مدل قبلی خودش. این تلویزیون در سایزهای 32، 43، 50 و 55 تولید شده و در سال 2021 روانه بازداشت شده. برای من جای سواله که چرا شرکت شیائومی این مدل رو سایز 65 اینچش رو که خیلی هم پرفروش تولید نکرد. با ما همراه باشید بریم برای بررسی بیشتر برای این محصول بی‌نظیر شرکت شیائومی. تلویزیون شیائومی مدل P1 دارای سیستم عامل اندروید نسخه 10 با رابط کاربری جدید. این تلویزیون دارای حافظه داخلی 16 گیگابایت که بیشتر اون رو سیستم عامل و نرم افزارهای پیشفرض خودش اشغال کرده. قابلیت‌های همچون نصب نرم افزار، دستیار صوتی، اتصال به گوشی‌های موبایل، مرورگر وب، منوی فارسی، پشتیبانی از زیرنویس فارسی از جمله امکانات بارز این تلویزیون هوشمند شرکت شیائومی هستند.
این تلویزیون با صفحه نمایش LED، پنل VA و تراکم پیکسل 8 میلیون پیکسل، رزولوشن 3840 در 2160 تصاویر 4K را با بهترین کیفیت ممکن به شما نمایش خواهد داد. این تلویزیون برای مصرف خانگی و تماشای فیلم و سریال واقعا مناسبه. البته به لطف توان پردازش تصاویر 4K 60 هرتز میتواند گزینه اقتصادی و مناسبی برای کسایی باشه که کنسول‌های بازی نسل 8 دارند. این تلویزیون با عمق رنگ 10 بیتی و توان نمایش بیش از 1 میلیارد رنگ، پشتیبانی از فرمت‌های HDR، دالبی ویژن، HDR10 پلاس و HLG و کنتراست فوق‌العاده، تمام این تکنولوژی‌ها با همدیگه یک تصویر فوق‌العاده رو به شما نمایش خواهند داد. این تلویزیون با استفاده از تکنولوژی به کار رفته می‌تواند تصاویر با فریم ریت پایین را روان به شما نمایش دهد. از حالت‌های تصویری این تلویزیون می‌توان به گزینه‌هایی مانند گیم، موو، ویوید و استاندارد اشاره کرد. در بخش صدایی تلویزیون شیائومی مدل P1 ما شاهد استفاده از سیستم صوتی 2 کاناله با توان صدای حداکثر 20 وات هستیم که با استفاده از تکنولوژی DTS و دالبی اودیو و حالت‌های صدایی موو، گیم، استاندارد، نیوز و حالت سفارشی به شما یک صدای فوق‌العاده را ارائه خواهد داد. اگر بخواهیم در مجموع در مورد تلویزیون اقتصادی شرکت شیائومی که در سال 2021 معرفی شده اظهار نظر کلی داشته باشیم، تلویزیون شیائومی مدل P1 نسبت به مدل قبلی خودش از نظر کیفیت تصویر بهتری رو ارائه خواهد داد. ظاهر تلویزیون P1 برای کسایی که با مدل 4S شرکت شیائومی و سایر برندهای دیگه برخورد داشتن و آشنایی دارن شاید یه مقداری حال به هم زن باشه. واقعا از نظر طراحی این تلویزیون شرکت شیائومی خیلی براش کم گذاشته، با توجه به اینکه بر روی کیفیت این تلویزیون کار کرده. ای کاش که روی طراحی ظاهریش هم یه مقداری کار میکرد و میتونست یک تلویزیون با طراحی و دیزاین بهتری رو به بازار ارائه بده. ولی در کل این تلویزیون با توجه به قیمتی که شما پرداخت میکنید واقعا از ارزش خرید بالایی برخورداره. سرعت پردازش به لطف پردازنده قدرتمندی که بر روی این تلویزیون قرار گرفته است. سیستم عامل اندروید، پشتیبانی از فرمت‌های HDR، دالبی ویژن، HDR10 پلاس و HLG از نقاط قوت این تلویزیون اقتصادی شرکت شیائومی به حساب میاد. شاید بعد از مشاهده این ویدیو این سوال به ذهن شما خطور بکنه که آیا خرید یک تلویزیون اقتصادی شیائومی به صرفه‌تر و ارزش بیشتری داره نسبت به برندهای دیگه مثل سامسونگ، مثل سونی و یا LG؟ با ما همراه باشید توی یوتیوب، توی اینستاگرام، توی آپارات و توی وبسایت سامان بابا. سعی می‌کنیم در آینده در روزهای آتی مقایسه داشته باشیم بین تلویزیون‌های مختلف از برندهای مختلف با تلویزیون P1 شرکت شیائومی. از اینکه تا این لحظه با ما همراه بودید از شما متشکریم. در صورتی که این ویدیو رو توی یوتیوب می‌بینید حتما لایک بکنید و کانال ما رو دنبال بکنید و اگه سوالی هم دارید در قسمت نظرات میتونید از ما بپرسید. اگه توی آپارات توی فروشگاه سامان بابا بازم میتونید در قسمت پرسش و پاسخ هر سوالی داشته باشید از ما بپرسید. همکاران ما با دقت کامل به شما پاسخ خواهند داد. برای شما آرزوی موفقیت دارم. شاد و پیروز باشید.